آواز کورگای زاگدون اسم سوگنگ به این ویدیو خیلی خوش اومد. امروز اومدم با همراه با خواهرم. سلام بچه‌ها. خیلی بشین خودتو لوس نکن. امروز اومدیم با هم دیگه توییتایی که شما زدید رو با هم دیگه بخونیم. دیشب بود فکر کنم یه توییت دادم ازتون و ازتون پرسیدم که چی پرسیدم ازشون؟ چی بود؟ ازتون پرسیدم که تا حالا شده یه چیزی رو بخرید یا کسی تا حالا شده یه چیزی رو بخره ولی دلش نیاد ازش استفاده بکنه، یا اینکه ندید بدید ترین کاری که کردید چی بوده؟ فراموش نکنید اگه از اینجوری دوست دارید بازی ببینید، اگه دوست دارید خواهرم هم دوباره بیارم خیلی دوست دارید خواهرم هم بیارم با هم دیگه ویدیو بگیریم، حتما ویدیو لایک کنید، کامنت بذارید، سابسکرایب کنید چنل. اینا خیلی با ما کمک کنه. بریم ویدیو رو شروع کنیم. آتیش. اینجورا با وقتی بچه بودم یکی از کسایی که خیلی دوستش داشتم اما الان از پیشم رفته بهم داده. آخه از هیچ وقت ازش استفاده نکردم. چه باحاله این موش داره خواهر. حالا که دیگه اون طرف نیستش استفادهش کنه. آره دیگه حداقل استفاده بکن دیگه. موقعی که استفاده نکردی طرف ببینه. خواهی دوست داره دیگه. استفاده ببینه طرف. خب دیگه ندید طرف تو پاشینو. هیچ وقت استفاده نکردی ولی الان دیگه استفاده کن حداقل. آره. اینو اکسم برام خریده بود ولی اونقدر دوستش دارم که نمیخوام استفاده کنم و میخوام تازه بمونه. 4 سال با هم بودیم. اولین کادو ولنتاینم بود. عروسک مال حالا اگه استفاده بکنید چیزیش نمیشه. اصلا یه سوال یه توییت خیلی جالب نوشته اینو اگه یکی بخواد استفاده کنه دقیقاً باید چجوری استفاده کنه؟ عروسکه. تو باش بازی نمی‌کنی مثلا؟ وارد جزئیات نشیم. آره واقعا وارد جزئیات نمیشیم. اوکی. بله شده نوار بدشی تهدار. من تا حالا ازشون استفاده نکردم، گذاشتم بالا کمدم فقط نگاهشون میکنم. جدا؟ تهدار؟ تو هم؟ چرا؟ و یه سال اینا بو هم میدن یا نه؟ یعنی بودار هم هست مثلا فرنگی بلوبری. ببین هر دختری یه دفتر گوگلی داره که اگه زامبی هم حمله کنن اون روز مرگش باشه حاضر بمیره ولی از اون دفتر استفاده نکنه. آره دوستایی که ریپلای کرده بودن برای این توییت هم نگاه کردم همه نوشتن حق. وای حق. جدی تو دفتر نقاشی دفتر سیو میکنید نگه می‌داری؟ من یه دونه دفتر خودم اتفاقا دارم ولی اون چرمه مثلا شاخه اون رو نگه داشتم. خب دیگه اونم چرا تو باربی و گل روشه چرا استفاده نمی‌کنید؟ چه میدونی شاید مال ما هم چرم داره. اوه باش. این آب نبات کوچوها رو اصلا دلم نمیاد بخورم، فقط جمع می‌کنم. آقا اینا ببین اینا میدونی چیه؟ اینا یه زمانی اینا رو اصلا می‌خوردن این پوستاشو جمع می‌کردن جایزه میدادن بهتون؟ نه میومدن مامانا چیکار میکردن توشون پنبه میذاشتن با آهن ربا بعد دورش شبیه شکلاتش میکردن رو در یخچال. آره رو در یخچال میچسبونن. بعد یه خورده که اصلا ورژنشون رفت بالاتر گفتن شکلات‌ها رو نخورین اون شکلات خوشگلا رو دستشویی میکردن. آره دیگه دقیقاً پشتشون رو آهن ربا میچسبونن حق میچسبونن. حق میچسبونن. من آخر سری دیگه مامان نمیذاشتیم شکلاتا بخوریم دیگه. به من که عزیز دردونشم دیگه میدونید که مامانا خیلی پسریم. بهم گفت علی میشه اینا رو نخوری؟ گفتم چرا؟ گفت اینا رو میخوام برای در یخچال بچسبونم. احمقانه ولی من فقط پوستشون رو جمع میکنم. لعنتی خیلی گوگلیه. آخه چیکار میشه که بعدش؟ چرا زرق برق میمونه؟ خب برای چی چیکارش میتونی بکنی؟ بعد پلاستیکه این چیکارش میتونی بکنی عملا؟ فقط چون قشنگه منم جمع میکنم. خیلی پنجاه چه باحاله. مثل خواهرم فوبیا گربه داره. آره من پوستشون رو اصلا دلم نمیاد بندازی. چه خبره؟ این همه جمع کردی؟ وای همتش خوب. آره خدای آره. همتش خوب. اینا رو میتونی به کارخونه‌اش یه دور دیگه بفروشی. تو قشنگ آفرین. پوستش قشنگه ولی مزه نمیده. فقط سبزش قابل تحمله. اینا آب نبات دیگه آره؟ آره این چی بود محمد گرفته بود؟ نعنا با کاکائو بود؟ خیلی بد بود. انگار مسواک داری می‌زنی کاکائو هم داری می‌خوری. What the hell is even that? کاکائو طعم میوه اصلا خوشمزه نیست. حالا بابا اون نعنا بود. منزه خمیر دندون با کاکائو. خیلی بده. این تو هم جمع می‌کنی؟ واقعا با اینا چیکار میکنن؟ من واقعا اگه جمع می‌کنی تو کامنت برام بنویسید جدا با اینا چیکار می‌کنی؟ آخه دورش هم گذشته که کسی مثلا چیزش کنه بچسبونه رو در یخچال. چرا بچه‌ها نمی‌چسبونن؟ بله کالکشن بهار رو همون جوری که تو بسته بندیشه نگه داشتم. دریغ از یه بار پوشیدن. بابا بپوش. جدی بپوش عکسم بگیر ما رو استوری می‌کنیم. هم من هم پیج بهار جفتمون رو استوری می‌کنیم. داره کالکشن جمع می‌کنه. هم یکی رو داره هم اینو داره. یادت گفتی الان داره کالکشن جمع میکنه یاد چیزی افتادم.
قبلا کلکسیون سکه و اسکناس و اینجور چیزا رو اینا رو جمع می‌کردن. من فقط تو این دفترهای مال میرفتیم دفتر مدرسه می‌دیدم زیر این چیز آره اصولا ایماش چیزی گذاشتن جمع می‌کنن سکه ملت با پول. آره سکه اسکناس جمع می‌کنن. اوکی. بعدی ترین کارم این بود که رفتم کنسرت یه گروهی، بعد کنسرت چون با هم عکس نگرفتن گریه کردم. جوری که همه میگفتن اینو ببرید عکس بگیره، هلاک شد. اوایل تینیجر بودنم بود و جاهل. بگاش میگفت کنسرت کی رفتی؟ حالا خودش گفته جاهل بوده. آره خب اعتراف کرده خودش. یه بیسکویت گرفتم نمیدونستم چند بود، کارت کشیدم رفتم خونه دیدم 270 تومن بود. 270,000 تومن؟ هفته یکیشو میخورم. الان 1 ماه میگذره اما هنوز دارمش. آقا این خیلی بده که آدم مثلا قیمت یه چیزی رو نمیپرسه 270,000 تومن و خرید میکنه، اینجوری خیلی بد میشه. یعنی بعدی که میری خونه متوجه میشی خیلی بده. ولی خب فکر نکنم تفلک فکر میکرده یه بیسکویت 270 تومن باشه. با ریال عمان هم حساب بکنید 270 تومن نمیشه. بیسکویت اینجا در حد مثلا 4 ریال نداریم بابا. نه بابا چقدر داریم 4 ریالش هم، ولی مطمئنا نه نمیشه. نداریم بابا، نداریم اصلا امکان چه نداره. بیسکویتی بوده حالا؟ چی خریدی؟ ما اینجا 1 کیلو شیرینی میگیریم 2 ریال. آره نه بیشتر میگیریم 2 ریال. ببین یه کیک کامل اصلا یه دونه این کیک تولد کیک کامل تولد بگیریم کامل میگیریم میشه 4. جدا؟ چقدر گرون. ببین تو یه کاری کن، سر اون بسکویت محکم ببن، این هوا بخوره بدبخت میشی. این هوا بخوره بدبخت میشی. سیگار دستش بتمن. من واقعا نمیدونم مامانم این سرویس قابلمه های چدن واسه کی خرید استفاده نمیکنه. میگه واسه خونه نو، تا حالا 2 دفعه خونه عوض کردیم ولی هنوز ازش استفاده نکردیم. خدا نکنه مامانو بیفتن میدونی که وسیله ها نخوان استفاده کنن. همیشه هم منتظر بودیم برای مهمون بیاد ازش استفاده شه. آره سال تمام خونه ما مهمون نمیومد. چرا دیگه ما خیلی مهمون داشتیم. جونو بودیم بله. اصلا امکان نداشت ما یه دقیقه به خودمون تنها ببینیم خودمون. مهمون زیاد داشتیم. همیشه مهمون. ولی الان به نظرم آدما کمتر اینجوریه. یعنی توی یه دوره همه اینجوری بودن که مامانا هنوز این سنت رو ولی دارن. آره ولی بهتر ماها شده. شاید کسایی که دیگه رفتن سر خونه زندگی خودشون شاید این کارو دیگه نکنن. ولی فکر میکنم الان باز بهتر شدن. من این فکر رو نمیکنم. قبلا خیلی اینجوری بودن که هر چیزی میگرفتیم باید بمونه برای مهمون. میذاشت استفاده کنیم. همش برای مهمون. من یادم رخت خوابا جدید پهن میکردم برامون. گفتم آره بعد که یه روز بعدش که مهمون میرفت من اصرار که تو رو خدا بده من امشب یه بار رو اینا بخوابم. مثلا پتوها آره خیلی نرم بود، مخملی طوری بود. ای خدایا خیلی وقت بود نرفته بودم مغازه چیزی بخرم، چون مامانم همیشه بخره. فکر می‌کردم کیک و تیتاف 2-3 هزار تومان باشه. بعد رفتم یه جا گشنم بود 12 تومان پول یکی کوچیک دادم. بعد اونقدر شوکه شدم تا خونه دستم نگهش داشتم. به مامانم نشون دادم، گفت الان 12 تومان پوله. بعد خودم فکر کردم راست میگه. بابا باشه یه تیتاب گرفته. ما چه وقت ایران نیستیم چه همچین گرون شده. وای شما یه سالی من 1 سال و نیمه. بابا اینقدر نیست، انصافا نیست. این احتمالاً تهرانی جاییه. یه تیتاب شده 12 تومن. به خدا نیست. نه خیلی خدایی. اینقدر نیست. ما آخرین بار که پرسیدم کلیه بچه 12 تومن. ولی 12,000 تومن جدی دادی یه تیتاب کیک گرفتی؟ آره خیلیه. وای. یادی دارخونه میرفتی بقیه پولتو چسب زخم میداد. مثلا الان مثلا این تیتابه مثلا 12 تومنه، مثلا ما یه جایی بریم اینو بدیم جای 12 تومن میگیرن. آره چقدر مثلا مغازه میرفتی یا این رنگارنگ یا این شکلات رنگارنگ رنگارنگ و نانی آفرین. آره اینو مثلا با چسب زخم یه عالمه اینو بهت میدادن. من به جاش بودم همه اینا رو جمع می‌کردم. من یه بار این همه رو میشمیدم. بیا یه بار ما این کارو کردیم. خب همه چسب زخما رو جمع کردیم برگردونیم. یه دارخونه نزدیک خونه بود، همیشه اونجا میگردیم و همیشه به ما چسب زخم میدن. و یه بار همه چسب زخمایی که ما 3-4 روز پشت سر هم رفته بودیم و جمع کردیم بهش دادیم. و اینجوری شد که من اینو پول نیست. بگو دقیقاً چرا مگه پول نیم؟ موقعی که پول داده اینا رو به ما میدادی، حالا هم بفرم خودت بگیر اینا رو. الان اینم اینجوری یاده به اون افتادم. مثلا ببریمش 12 تومن پوله دیگه. فکر تو اسنپ بشه. یه بار خودم یه نوار بهداشتی خریدم و اون موقع 2 ماه میگذره و هنوز استفاده نکردم. خیلی گلیه دوستش دارم، شبیه ایناست. من کهکشانی هم دیدم و فکر می‌کردم مثلا روکش چیزیه یا مثلا تخت چه بالشت و پتوه. اول اصلا نفهمیدم این رنگ. درداره باحال میزنید انصافا. نایس.
دختر خاله من ایرپاد خریده بود ازش استفاده نمی‌کرد. میگفت شارژش تموم میشه. میرفت از هندزفری استفاده می‌کرد. دیوونه ای؟ خب چرا خریدی؟ خب شارژ میشه دوباره. مگه یه بار بعد احساس نکرده اون ایرپاد که انقدر پولی شده یه بار مصرف نیست و دوباره شارژ میکنن و دوباره استفاده میکنن؟ خاص استهلاک بر نداره. چرا خریدی؟ اینو دوستم گرفته، میترسم استفاده کنم زرد بشه. حیفه. چه قشنگه. دیدی چقدر بده جدا رنگشون زرد میشه؟ خب ببین اون موقع اگه خریدن هم 10 استفاده بار بهت میگن زرد نمیشه. ببین اگه استفادهش هم نکنه همینجوری بذارتش هم زرد میشه. نه دیگه زرد نمیشه. میشه. باور کنه. موزه مگه دستت بگیری زرد میشه مثلا. بهش دست نزنی. نه اونم باز اونم زرد میشه. خب زرد میشه دیگه. یه بار دوست بابام از آلمان برامون شکلات آورده بود، مامانم نمیذاش بخوریم. مهمون که میومد همونطوری پلم شدهشو میذاش جلو مهمون، تاریخش که گذشت داد خوردیم. آخه خیلی این کار خانواده خیلی واقعا رو اعصاب بود. عمه برام این شکلات هیس و اینا آورده بود از آمریکا. خب من نخوردمشون، اونا نگه داشتم. آخرام نفهمیدم چی شد. برای چی نکشتش نخوردی؟ گفتم اینا خارجی، اینا رو بذار مثلا آخر سر بخورم. بعد نشستی تو توییتا مردم می‌خندی. خب اون موقع دوره تینیجری و چی بود؟ جاهلیت هم بود. چند وقت پیش تیشرت بهار رو خریدم، هنوز دلم نمیاد ازش استفاده کنم. چرا؟ بابا استفاده کنید عکس بگیرید، ما ریسکوری می‌کنیم. فکر نمی‌کنم تا امضای سوگند رو روش نزنم دلم بیاد ازش استفاده کنم. یکی از کالکشن‌ها هودیا بود، پایینش قسمت جیب هودیش اون امضا من اون پایین هست. ولی دیگه تولید نمیشه ازش استفاده کنید. جالبه بدونید من و خواهرم جفتمون از بچه متنفریم. آره خیلی. گوگلی باحاله ولی جفتمون از بچه واقعا خوشمون نمیاد. پدر من هنوز که هنوزه بعد از چند سال کاور نایلونی صندلی ماشینمون رو جدا نکرده و نخواهد کرد. هر وقت که میگیم که اینا رو در میاری میگه دقیقاً 32 این ماه ساعت 25. اون کلا هیچ وقت دیگه. آره جدا دیدی؟ این فقط اینا نیست که این ضربه گیرای آفرین خواستم بگم آره آبیان دیدی آره. میچسبونن. مثلا میگن خیلی ماشین نوئه، مثلا میخوام پوز بدن یعنی نوئه. بابا اینا مثلا این موقع اسنپ یا مثلا آژانس سوار میشدی گرمم بود، ما موقع جنوب بودیم عرق کردی قشنگ. آره بعد یه تکونم که میخوردی یه صدا صدای هم بدی میداد. میداد مثلا آدم خیلی بد بود، آب میشد واقعا. ببین این کارو با مبلمان هم تو خونه میکنن. آره خیلی نمیدونم ملافه میندازن، کونه میندازن. ببین ملافه و اینا واسه بهتره. این کاور پلاستیکی ها که بهش میکشن کاور خیلی پلاستیکی؟ آره اون خیلی دیگه اون خیلی سمه. اصلا مهمون میاد برش هم نمیدارن، روش میشینن. نه دیگه مهمون میاد میکنن. با خیلی جا دیدم همین جوریه. خب برای چی اصلا اون مبله هست؟ اصلا مهمون پس نه. یکی از فامیلای دورمون فرش جدید خرید اما پهن نکرد. یه سال لوله شده تو اتاق نگه داشت تا مبلشون رو عوض کنه بعد با هم پهنشون کنه. بنده خدا فوت کرد. عروساش هر کدوم یه دونش رو برداشتن. میخوام بگم تا زنده این از داشته هاتون لذت ببرید. گوش نمیدن دیگه. خودشو بذارم بگم به چیکار کردم؟ ما یه سال نزدیک به عید مبل جدید خریده بودیم. بعد این چپ راست میومد به مامان میگفت مامان این خواهر دومیه رو میگفت که بگو که این رو مبلا نشینه. اما مامان گفت چرا نشینه؟ میگفت شاید خواستیم پسش بدیم. من خودم و خواهرم جفتمون نشسته بودیم همون. آره میگفت فقط این نشینه رو شاید خواستیم پسشون بدیم. ما راست میگم دیگه. خواستیم پس بدیم. یه بار یه ساعت خریدم حدودای 5 میلیون. به خاطر اینکه میترسیدم بشکنه هیچ جا استفاده نکردم. آخر سر توی لباسشویی پیداش کردم. آخه چجوری تو جوری رفته سر از لباسشویی در بود؟ تو جیب شلوارش مثلا گذاشته رفته یا داخل جیب کتش. خب میگه هیچ جا استفادهش نمی‌کرده. یه جا هم که استفادهش کرده رفته تو لباسشویی. نه آخه جدی وقتی استفاده چجوری سر از لباسشویی در بود؟ یه در اومده دیگه. شاید یه توته بوده مثلا این کسی دیده استفاده نمی‌کنه. نه بابا دیگه چه خبره؟ خانواده این بالا سرش نمیارن کاراش نمی‌کنن. نه البته خیلی دیدم بعد این بچه‌ها داخل این خانواده بله مالا سر هم دیگه میارن. انصافا انگار نه انگار بعد داداش خواهر به خدا ما کاری نکردم. حالا یه بار یکی دو تاتون مسموم کردم فقط. اینو با پول خودم خریدم هیچی دیگه. الان نه برگه ها رو کندم نه بغلش میکنم. میترسم پفش کم شه. در این حد ندید بدیدم. چه باحاله. این وقت چیه؟ این مثل این عروی چوش میگن مثل این کوسنا هست. رفتیم چی با تو بودیم با مامان بودیم. من یه حویج اینقدر دیدم میگفتم میخوام بخرم. نه با مامان. با مامان بودم. یه حویج بود دقیقاً مثل این بود. من خواستم مامان ازش بگیرم.
خب چرا خب گفتم باش تو که بالاخره برمیگردی رو من میام اینو میخرم. باحاله قشنگه. نرمن. آره این ولی این مطمئنا عروسکه. پنجم دبستان بودم، پدر بزرگم از روسیه واسم عروسک آورد. مامانم سلفون کشید که ازش استفاده نکنم. عروسک و سلفون مگه سالاده؟ بمونه واسه بچه‌م. من اون عروسک رو هر سال خونه تکونی میدیدم، از روی سلفون نازش میکردم. آخه چطوری با من این کارو کردی ننه؟ آخه چرا یه عروسک رو برای تو میارم بعد تو اون سلفون میکشم برای بچت؟ خب این الان برای اینه. ببین اصلا می‌دونی چیزا بابا بگم. یعنی چی؟ یه زمانی کلا این تو همه خانواده‌ها مد بود. چیکار میکردن؟ اسباب بازی که برای بچه‌ها می‌خریدن و مثلا عروسک رو نمیذاشتن بچه‌ها استفاده کنن. یعنی همون لحظه که خریدن بچه کم دستش میگرفت بعد میگفتن آقا بدین، میزدن یا با نخ و پونس میزدن به دیوار آویزون میکردن. کمد شیشه یا بود. بعد ورژنش بالاتر رفت دیگه از رو دیوار رفت روی آره داخل کمد شیشه. آره تو این کمدایی که حالت چیز بود، طبقه بندی بود و اینا، من گذاشتنشون اونجا. بعد این به نظرم بدترین شکنجه برای بچه بود. واقعا خیلی بد. چرا؟ چون بچه هر روز با این حسرت میومد به اینا اینجوری نگاه میکرد مثل زندانی. خب چرا باید اینجوری باشه؟ یه ماشین گنده داشتم انقدی بود، آبی هم بود. آره اونم نداشتن استفاده، کنترلی بود. اونم نداشتن استفاده کنم هیچ وقت. من میگم یارو چرا قاتل میشه؟ خب نداشتی دوران کودکی گند زدی تو دوران کودکی بدبخت نداشتی با یه ماشین بازی کنی. خیلی بد بود. یه دوره واقعا نمیذاشتم. اصلا پدر مادر رو نمیذاشتم بچه‌ها با اسباب بازی کنن. اسباب بازی برای بازی کردن دیگه. باید نگرش چی بشی؟ بگیری برای بچت. بابا ولم کن. خودش بچه است هنوز. من نه ولی دختر خالم لپتاپ گرفته بود، بعدش هنوز قسطش رو نداده بود، تا یه سال بازش نمی‌کرد. میگفت من هنوز پولش ندادم، چجوری ازش استفاده کنم؟ آدم حلال خوری بود. خب پولاش جمعی که بعداً می‌خرجی کاری بود. این احتمالاً می‌خواست جلو تو بازیش نکنه. گفت تو خرابش می‌کنی الان. آره شده کل کابینتمون پر ظرفیه که من حتی ندیدمشون چون واسه مهمونی‌ها اینا که هیچ وقت قرار نیست بیان خونمون. آقا اینو بگم ایستی من تازه نامزد کرده بودم، رفتم با نامزدم رفتیم خونهشون. خب بعد برامون چای آوردن، بعد یهو نامزدن جلو مثلا جلو من یهو گفت مامان این استکانا رو تازه گرفتی؟ بعد مامانش اینجوری بود که نه داشتیم. سینی چای رو دور، سینی رو هم یه سینی سیلور بوده. گفت مامان این سینی هم جدیده. بعد مادرش هم اینجوری بود که ساکت جو. آره یعنی خدایی انقدر ظرف و وسیله استفاده نمی‌کنیم و همه خانواده ها این اخلاقو دارن که یه سری وسیله ها برای مهمونیه. قشنگ واقعا بعضی افراد خانواده، حالا دختران و پسرا بیشتر اینجوری هستن، ندیدن واقعا وسیله ها رو. من هر وقت مهمونی اومد من اولین ظرفا رو برای اولین بار بود کلا می‌دیدمشون. آره خیلی بد این حرکت نکنید، استفاده کنید خودتون. لوازم آرایش مگه میشه؟ هیچ وقت دلم نمیاد ازشون استفاده کنم، از اون برم دلم نمیومد استفاده نکنم. یعنی الان تو یه دور لوازم آرایش میخره اینا رو نگه می‌داری، اینا برای قشنگیه، یه دور دیگه میخره اینا برای استفاده کردنه. نمیشه لوازم آرایش نگه می‌داری؟ نه واقعا اینجوری نیست. خیلی کم باشه. خیلی کم. بیشتر می‌بینی چی رو مخه؟ اینا که شیشه اتکلون خالی‌ها رو نگه می‌دارن. اون قشنگه. خب بابا اون شیشه‌اش قشنگه. من شیشه نوشابه‌ام نگه می‌دارم. مانتوی جدید خریدم ولی هنوز قبلی‌ها رو میپوشم چون بعضی دخترها یه اصلی دارن که میگه همیشه تو کمدت باید لباس نو باشه. نه والا ما اصلی اینجوری نداریم. کی گفته اینو؟ جدا شکلیه؟ حالا دیگه دلت نمیاد ازش استفاده میکنی دیگه بهش اصل نچسب. آره الکی خرابش نکن دیگه این قضیه رو. یه لباس برای خالم گرفتم ولی چون خوشمل بود برای خودم برداشتم. حالا اندازم نمیشد، گفتم اشکال نداره چاق‌تر میشدم میپوشمش. خیلی شد دیدی میریم یه چیزی رو میخوای بخری مثلا برای تو خونگی میخوای بخریش، بعد دیدی انقدر قشنگه گفتی نه این حیفه برای بیرون بذار استفادهش کنم. برای ما پسر خیلی اینجوری میشه، مثلا تاش تیشرت میخوایم بگیریم دیگه و انقدر قشنگه میگه این توی برای تو خونه حیفه. حالا خب تو سلامت ازم به خطر نمیره. آره این چاق بشه که اونو بتونه بپوشه. واو پسرینم از این ویدیو امیدوارم از لذت برده باشید. اسمم سوگنگه، مرسی که این ویدیو رو دیدید. اگه دوست دارید دوباره با خواهرم بیایم کلی توییت بخونیم ویدیو با هم دیگه بگیریم، حتما تو این کامنت ها برام بنویسید، لایک کنید این ویدیو رو، اینا خیلی به من کمک میکنه. میبینمتون تا بعد. بای بای. من نمیتونم Yeah, get ass, bro. I think they got shot, ولی جدا مامانا خیلی ظلم کردن به ما، الان که دارم نگاه میکنم.